آینده پژوهی فردی، دکتر سعید رضایی و فاطمه ایوزی. فهرست: قدردانی نویسنده، صفحه 7. درآمد: منتظر باشید شگفت زده شوید، صفحه 9. فصل اول: همه میخواهند از آینده سر در بیاورند، صفحه 13. فصل دوم: نقشه آینده شما، مراحل زندگیتان، صفحه 23. فصل سوم: مردم در آینده شما، صفحه 39. فصل چهارم: روندها و نیروها، پیشبینی تغییر در آینده شما، صفحه 53. فصل پنجم: نیروهای زندگی شما، گذشته، حال و آینده، صفحه 67. فصل ششم: نیروهای شکل دهنده دنیای شما، جهانی، ملی و محلی، صفحه 1. فصل هفتم: رویدادهایی که زندگی شما را تغییر خواهند داد، صفحه 97. فصل هشتم: ارزش‌های فردی، راهنمای شما در آینده، صفحه 135. فصل نهم: واقعیت شما، نقاط قوت، نقاط ضعف، فرصت‌ها و تهدیدها، صفحه 147. فصل دهم: اکتشاف آینده شما توسط سناریوها، صفحه 163. فصل 11: ساخت سناریوی پایه، صفحه 173. فصل 12: نیروهای پیشران مسیر سناریوهای شما را تغییر خواهند داد، صفحه 184. فصل 13: روایت داستان درباره آینده شما، صفحه 206. فصل 14: برنامه‌ریزی راهبردی فردی، صفحه 216. فصل 15: چشماندازی از آینده شما، صفحه 224. فصل 16: استراتژی برای دستیابی به چشماندازتان، صفحه 234. فصل 17: خلق برنامه عملیاتی، صفحه 250. فصل 18: تجزیه و تحلیل برنامه‌تان، صفحه 260. فصل 19: رویدادهای غیرمنتظره و برنامه‌ریزی احتیاطی، صفحه 272. فصل 20: زندگی کردن با برنامه‌تان، صفحه 286. فصل 21: دورنمای بلند مدت زندگی و حرفه شما، صفحه 297. پیوست، صفحه 298. درباره نویسنده، صفحه 324. منابع، صفحه 326. قدردانی نویسنده: افراد بسیاری در چاپ این کتاب دخیل بودند، اما در جایگاه نخست همسرم بتی قرار دارد که مرا تشویق کرد به دانشکده برگردم و در دوره دکترا ثبت نام کنم و کتاب بنویسم. بنیان کار من در حوزه آینده نگری و آینده پژوهی بر تلاش‌های 3 استاد بزرگوارم، دکتر پیتر بیشاپ، دکتر اما ورمارکلی و دکتر وندی شولتز از دانشگاه هوستون کلیر لیک استوار است. پژوهش پایان نامه هم به راهنمایی گراهام می و پروفسور امونجاج از دانشگاه متروپولیتان لیدز انجام شد. گیت لارسن که در آن زمان ویراستار کتاب گرایش به آینده بود، بسیار مرا تشویق کرد. این به زمانی باز می‌گردد که اولین نوشته‌هایم در زمینه آینده فردی را مؤسسه آینده پژوهی کوپنهاگ چاپ کرد. نسخه اولیه این کتاب را ارین کینگ و لینسی پیرسون خواندند. مناسیزر، مؤلف و ویراستار بیش از 30 کتاب، دکتر اما ورمارکلی، پروفسور بازنشسته آینده پژوهی و دکتر روی پیرسون، رئیس دانشگاه کسب و کار که نظرات ارزشمندی را پیشنهاد داد و بسیار مشوق بود، نسخه دست‌نوشته مرا خواندند. درآمد: منتظر باشید شگفت زده شوید. اول از اینکه در بیابید چقدر میتوانید درباره آیندهتان بدانید، شگفت زده خواهید شد. دوم، از اینکه چقدر میتوانید بر آینده خود تاثیرگذار باشید، شگفت زده خواهید شد. سوم، از اینکه دریابید میتوانید بسیاری از اتفاقهایی را که غیر منتظره و ناخوشایند در انتظار شما هستند کشف و از آنها جلوگیری کنید، شگفت زده خواهید شد. تنها با اندیشیدن به آینده خود به شیوهی نهادینه یا نظاممند میتوانید به همه آنها دست یابید و این همان چیزی است که کتاب حاضر به شما عرضه می‌کند. نظامی که شما را به سوی آفرینش آینده خودتان هدایت می‌کند و سپس به شما نشان می‌دهد چگونه تصمیم بگیرید و به آینده‌ای که می‌خواهید دست یابید. آینده پژوهی فردی فرایندی ساده و گام به گام است که مورد استفاده هزاران نفر در سراسر جهان قرار گرفته است.
شگفتی نهایی زمانی است که در میابید اندیشه شما متفاوت شده است. بیشک در خواهید یافت آینده بخشی از تفکرات روزمره شما شده، آنگونه که شما دورنمایی بلند مدت از زندگی و جهان اطراف خود کسب میکنید. این ابزار بسیار ارزشمندی است. اگر جوان یا پیر و یا میان سال هستید، در این کتاب مطالب ارزشمندی درباره آینده خود خواهید آموخت. دکتر ورن ویلرایت.